خب سلام علیکم. سلام علیکم. داری برش میزنی؟ آره. خب قبل از اینکه پارچه رو پنگ کنی متغیراشو گرفتی دیگه. میدونن دیگه، اونایی که پیگیر ما هستن خبر دارن که این قضیه ادامه داره، یعنی یه قسمت قبل داره این ویدیو و دوباره ادامه داره، دوباره قسمت بعد خواهیم داشت و سعی میکنیم تو هر کدوم چند تا مطلب خوب بهتون بگیم. حالا دیگه پیگیری کنید، ساب کنید، لایک کنید، کامنت رو فینگلیش بذارید، فارسی ننویسید. خب و سعی کنید که کامنت ها رو لاتین بنویسین که حساب بشه، که منم روحیه بگیرم دیگه، ببینم چیکار میتونم براتون بکنم. خب ببین، شما الان متغیرها رو گرفتی قبل از اینکه پارچه رو پهن بکنی یا این حرفا. خب عرض به خدمتت که ناصر مقدم جو، بعد از اینکه کارو بریدی حتما بده من یه موضوع خیلی مهمی رو بهت بگم. بعد اینکه بریدی، خب کلاس 14 شرکت کردی. خب صرف اینکه کلاس شرکت کردی دلیل بر این نمیشه که کارو یاد گرفته باشی. درسته؟ نصف کلاس من مدرسم، نصف کلاس توی هنرجویی. اگه من بهت یه آشپزی یاد بدم بگم آقا الان شما باید نمک بریزی، بعد شما موقع پختن به جای نمک یه چیز دیگه بریزی، چی میشه؟ آفرین، الان مقصر مدرس میشه. صرف این که شما کلاس رفتی الان مشتری باید به شما اعتماد بکنه. درود بر شما. اگه 4 تا مدرکم بزنی به دیوار تو درآمدتو تأثیری میذاره؟ نمیذاره. خب پس صرف این که کلاس شرکت کردی نمیشه شما علامه ده شده باشی، خیاط شده باشی، بگی آقا من چند تا دوره رفتم، اصلا دوره خود آقای مولر از آلمان بلند شده اومده اینجا و شخصا واسه من کلاس برگزار کرده. درسته؟ بازم اگه شما اون چیزی که اون میگه رو گوش ندی، هیچی به هیچ. درست شد؟ چند تا ایراد دیدم موقع خط کشی کردنت، داشتی خط کشی میکردی. خب در کلاس 14 گفتیم چقدر از ترکیه پارچه فاصله بگیرید؟ 2 سال. اما میپرسی؟ من دارم از شما میپرسم چون شما آموزش دیدی. درسته؟ مثلا شما غذا میپزی، من به شما گفتم که ادویه رو بعد از تق دادن و اینا رو که همه رو سرخ کردی بعد همه رو قاطی کن، ادویه رو بهش بزن. شما همون اول ادویه رو میزنی، انقدر هم ادویه رو سرخش میکنی میسوزه و غذا تلخ میشه دیگه اون غذا قابل خوردن نیست. اون غذا رو استاد آخه پارچم هم کم تو محیط زیست هم بریزی کسی حیوانات هم از لبش نمیزنن. پارچم کم بود، بعد گفتم که شاید یه کم بیاد دیگه، چسبوندم این وقتایی که از اون طرف هم بتونم. خب پارچت کم بوده، بازی با الگو کردی؟ الگوها رو جابجا کردم. بله. چون من الان چند تا تیکه دیگه مونده که هنوز نبریدی. چقدر دیگه پارچه داری؟ چون که قسمت پشت یه لایه باید بشه خب این پارچه 2 لایه، گفتم که خب وقتی یه لا بخواد بشه این مینم از توش در میاد. خب الان شما یه وجب بیشتر اون ته خالی نداری، اون همه تیکه داری، کجا از چی میخوای ببری؟ گفتم آخه مثلا توبره جیب و اینا رو مثلا از یه پارچه دیگه بزنم چون تمرینیه. چون تمرینیه. اگه تمرینی نبود خب اون توپ رجیب بقیه‌اش چی؟ خب بقیه هم مثلا اون که مونده پشت یقه است، اونم دوباره خرج کاری پارچه دیگه. اون یکی چی؟ اون یکی ها که اونم که زیر مچ هیچی، اونم که اونم گفتم در میاری دیگه. خب ببین شما با یک جابجایی کوچیک اینجا میتونستی اینجا رو 1 سانت بکشی تو. این یه مورد. دومی مورد چرا؟ ببین تو برش زدن
این که شما الگو چینی بکنی خودش یک مهارته. مثلا تو بازار برشکاری مرحله داره. یه مرحلهش الگو سازیه، یه مرحلهش سایز بندیه، یه مرحلهش خط کشی کردنه، یه مرحلهش قیچی کاریه، یه مرحلهش جمع کردن کاری که قیچی خورده. مرحله بعد تحویل دادن به خیاط. هر کدوم اینا یک پروسه بزرگیه ها و نیاز به آموزش ها و مهارت‌های زیادی داره. خب اونایی که فکر میکنن برشکاری یعنی فقط برش زدن پارچه اشتباه میکنن. برشکار بالای 30 تا 40 تا مهارت خیلی خوب داره که مدیریت و اینجور چیزا هم شاملش میشه. فروشندگی، فاکتور زدن، حسابداری، اینا همه شامل حالش میشه. خب و این هم جزوشه. خط کشی کردن. چرا الان پلتر اومده تو بازار انقدر خوب جا باز کرده؟ به چند دلیله. یک، سرعت خیلی خوبی داره نسبت به شخص، چون سیستم داره کار انجام میده. یه شخص اگه بخواد یه میز 7 متری رو یا مثلا یه مدلی رو در 4 سایز خط کشی بکنه، یهو میبینی مثلا یه ساعت و نیم وقت میگیره، ولی سیستم تو 10 دقیقه رو انجامش میده. دلیل دیگه چیه؟ سیستم خطای آنچنانی نداره مگر اینکه اپراتور پشت سیستم اشتباه بکنه، ولی خطای اپراتور پشت سیستم باز کمتر از خطای انسانی اینجاست که ما یه تیکه الگو رو یادش بره و داره اینجا بذاره بکشه. خب یه خود درصد خطا رو هم پس میاره پایین. پس چی شد؟ سرعت، درصد خطا. مورد بعدی چیه؟ سیستم راحت تر میچینه الگوها رو. چند مرحله داره. شما یه مرحله چیدمان میزنی، مثلا به شما مصرف میده 7 متر و 50 سانت در 4 سایز. میگی آقا یه مرحله دیگه کاهش پرتی بزن واسه من، مصرفو بیار پایین تر. دوباره اینا رو بیشتر میبره تو دل هم دیگه. یه چیدمان دیگه میکنه، خب 20 سانت مصرفو میاره پایین. خب 20 سانت خیلی زیاده. چرا؟ چون شما یهو میخواید 100 لا پارچه پهن کنی. 100 لا هر کدوم 20 سانت صرفه جویی بشه، میشه چیزو حدود 200 متر. خب خیلیه. متوجه شده چی شد؟ حالا زمانی که سیستم نبود یا اونایی که الان هستن سیستم دسترسی ندارن، خیلی مهمه که برشکار چطوری بتونه اینا رو تو همدیگه جا بکنه که هم درصد خطا رو بیاره پایین، چون همین الان اگه بره تو برش انبوه کل طاقات همه خراب میشه دیگه، به درد نمیخوره اون سری کار. خب هم بتونه کار سالم در بیاره، هم بتونه پرتیا رو بین ببره. حالا در برشکاری ما چی میگیم؟ میگیم آقا تا جایی که میتونی فضاهای پرتو از بین ببر، اینا رو یکی کن. مثلا یه 4 انگشت اینجا پرتی داری، 2 انگشت اینجا پرتی داری، 2 انگشت اینجا داری، 2 تا و 4 تا میشه 8 تا انگشت. حالا من انگشتی دارم بهت میگم، یا میشه 8 سانت. خب 2 سانت 4 سانت هیچ کاری توش نمیشه کرد، ولی اگه با هم بچسبن به هم بشه 8 سانت، یه چیز درست حسابی از توش در میاد. میبریم اینا رو یه ور هول میدیم، جمع میکنیم یه طرف که یه چیزی بتونیم از توش در بیاریم، حتی اگه باشه همون توبر جیب باشه. اوکی؟ پس این خودش مهارت خیلی مهمیه. الان من سجاف شما رو نگاه میکنم، هیچ شباهتی به الگوت نداره. همین الان که هنوز هیچ کاری نکردی، کلاس 14 هم شرکت کردی و این مشکل رو بالای 98% خیاطا دارن و مدام اینا همونایی هن که مدام یا دنبال الگو آمدن یا دنبال متد جدیدن یا ولشون میکنی ورکشاپ شرکت میکنن. فکر میکنن تو ورکشاپ مثلا عصای حضرت موسی رو آخر ورکشاپ میدن دست تک تکشون، برید بندازه دو میزتون تبدیل به لباس بشه. نه، همچین چیزی نیست. به جای ورکشاپ باید بیان اینا رو رفع کنن. اینا ببین، این همه پف تو پارچت تو کلاس گفته شده بود.
گفتین که آخر سر که پارچه پنگنی خطش بکشین رو صافش نمی‌کنه انجام دادم. انجام دادی چون درست اتو نزدی. ببین دلیل رو بگرد پیدا کن، چون دنبال بهانه میگردی به جای دنبال دلیل. خیلی تفاوتش کمه ها. وقتی مهارت یعنی چی؟ مهارت یعنی چرخ و نخ کردن؟ یعنی قیچی دست گرفتن؟ یعنی صابون دست گرفتن؟ نه. مهارت یعنی اینکه شما بهانه‌هاتو با سوالاتت اشتباه نگیری. به جای که دنبال جواب باشی میافتی دنبال بهانه‌هات. من اتو کردم نشد. خب چرا نشد؟ خطکش کشیدم نشد. چرا نشد؟ دلیل اون چرا رو چرا پیدا نمی‌کنی؟ بگرد اونو پیدا کن، اینو نداشته باشی. آموزشش هم تو کلاس بهت گفته شده. ببخشید. الگو اینو بعد بیار. حالا همین الان که هنوز هیچ کاری نکردی، من چند تا قسمت دارم میبینم که هیچ شباهتی، یعنی اختلاف داره با الگویی که رسم کردی. حالا شما هزاری هم که بگی آقا من راستگیری کردم، سجاف الگوم صافه، فلان و فلان و همه موارد رو رعایت کردم، درسته؟ وقتی اینجا کج میبری یعنی چی؟ یعنی الگوت کجه. من الگوی شما رو صاف نمیبینم، کجه، موج داره. یعنی الگوتو موجدار کشیدی. الان بیار بذار اینجا الگوتو، بگو آقای مقدم ببین صافه، بده سجافتو. این الگو صاف، درسته؟ دوباره این مشکلیه که اکثر خیاطا دارن. یعنی ببین یه موقع جسارت به شما نباشه ها، این ایرادیه که اکثرا دارن. من دارم ویدیو میگیرم که همه نگاه کنن. خب اونایی که دنبال مولر پیشرفته و گره لاوین اصلاح شده و نمیدونم آقا ما پول نداریم متد 3 بعدی مقدم جوری یاد بگیریم و اینا، اصلا ولش کن مولر پیشرفته رو. یه خط صاف نمیتونی قیچی کنی در حد اول لبستان. این بعد طرف میگه من 20 سال خیاطم، 15 سال خیاطم، 5 سال خیاطم، خود شما 4 سال شروع کردی. خب این در حد اول لبستان، دوم لبستانه. ببخشید من دارم ترور شخصیتی موقع احیانا میشه، ببخشید دوباره عذرخواهی میکنم ازتون. خب ولی لازمه. ما تو دبستان، سوم چهارم دبستان، ما کاردستی کاغذی میدادن درست بکنیم، شکل‌هایی رو کاغذ قیچی میکردیم، در میآوردیم و به ما یاد دادن که آقا یه گلبرگ میکشی رو کاغذ، روی گلبرگ رو قیچی کن، درسته؟ شما الان ببین چند جا رفتی بیرون اومدی تو، رفتی بیرون دنده کردی، اینجا دوباره انقدرش بیرونه. نگاه کن این چیه؟ اینا که میگن اینا ایراد نیست بعد میرن دنبال مولر پیشرفته، به مدرست بگو چرا اینا رو به من یاد ندادی. البته مدرس تقصیر نداره، باید بری سراغ معلم دبستانت، به اون بگی چرا اینا رو بهت یاد نداده. نگاه کن هر دوست عزیزی که این مشکلات رو داره، یه خط صاف من توی این الگو نمیبینم. اصلا کلا این کار از بنیادش مشکل داره. این الگو رو خود من به شما دادم این الگوییه که من باهاش کلاس 14 رو مدل تمرینیشو دوختم. منتها من قیچی نکردم اینو، من اینو رو کاغذ کشیدم، یه تیکه کاغذ رو به شما دادم، به شما گفتم دورش قیچی کن، الگو رو در بیار از توی اون رول کاغذ، درسته؟ بعد اینو در آوردی. یعنی انا بنیادش اشتباس. حالا هی برو لباس بدوز با اینا. بیا این چند میلیمتره؟ 2 میلیمتره. کلاس رفتی قبلا؟ آره. خیاطی من قبلا جایی که رفته بودم از همین توی پایگاه ها و یاد میدادن، در همین. خب تو پایگاه ها بهت یاد دادم. فضای مجازی آموزش رایگان دیدی دیگه؟ کدومشون در مورد این موضوع با تو صحبت؟
من این سوال دارم میپرسم ازت، اصلا شما آموزش پولی چه غیر پولی فرقی نمیکنه که، کدومشون تا حالا به شما گفتن که این 2 میلیمتر تبدیل به چند میلیمتر میشود؟ هیچ کدوم به شما نگفتن. میدونی چرا؟ چون اکثریت مدرسین خیاط نیستن، ادعا دارن، فقط دارن تبلیغات میکنن. کسی که خیاط باشه میفهمه این 2 میلیمتر چه فاجعه ایه اینجا. بیچارت میکنه همین 2 میلیمتر. 100 تا متد سالم بهت بدن، یه دونه‌شو درست نمیتونی در بیاری به خاطر همین 2 میلیمتر. حالا خیلی ممکنه بگن آقا مگه چیه، مگه این یه ذره. حالا میان سر کلاسای من میفهمن این چیه. خب تو کلاس 6 اینو توضیح دادم. این از این. بخوام ایراد بگیرم، من اومده بودم یه ایراد دیگه بگیرم یه ایراد دیگه دیدم موقع خط کشی، اصلا به خاطر همین زنگ زدم حسین آقا، گفتم دوربینو بعد بیار پایین. من می‌خواستم اونو بگم، اومدم دیدم او چه خبره. این لباس وقتی اینجوری شروع شد با این قیچی کردن کاغذ و این خط کشی، بعید میدونم اون تنخور رو بهش این سلامت و کارو به شما بده. تازه این الان 5 سال ازش گذشته، انقدر کردیم تن مانکن در آوردیم پدرش در اومده. یعنی فکر نمی‌کنم 30% این رو هم به دست بیاری. تا حالا برسیم به مغزی دوزی و زیب دوزی و یقه دوزی و فلان و اینا، الا ماشاءالله داره. متوجه شدی چی شد؟ خب و خدا خیرت بده که باعث شدی که من اینا رو اینجا بگم. بقیه باید کامنت بذارن، وظیفه دارن کامنت بذارن و از یکی مثل شما تشکر بکنن که بین این همه هنرجو که فقط تو کرج دارم، من تو کرج خیلی هنرجو دارم. بگم بالای 800 تا کم گفتم. تو تهران من بالای 1600 700 تا هنرجو دارم. کدومشون مثل شما بلند شدن بیان اینجا؟ فقط شما بودی که بلند شدی یه حرکتی از خودت نشون دادی. بقیه فقط گفتن ما دوست داریم بیایم. حاضر نشدن جاشون تکون بخورن. درسته شما یه درخواست دادی، منم قبول کردم دیگه. تمام شده رفت. خدا خیرت بده که حالا داری اجازه هم میدی ما این فیلمو بگیریم. به نظر من بقیه وظیفه دارن تشکر کنن تو کامنت از شما. خب بقیه ایرادا رو حالا ولش کن. خب چند تا مورد دیگه وجود داره. توی خط کشی کردن دستت خرابه. منظورم توی صابون دست گرفتن و خط کشیدن. دستت خرابه، مگر نه پله پله نمیشد خطات. خب و خطات مثل خطچین خیابون هست، مقطعه، یعنی یه ذره کشیده یه ذره قطع شده، یه ذره کشیده یه ذره قطع شده. این چی رو نشون میده؟ اینو نشون میده که شما دستت توی کشیدن صابون دستتو جای درستی نمیذاری. وقتی دستتو جای درست نمیذاری، ببین بازاری اینجوری خب بازاری اینجوری کار یاد میده. انقدر فرق آموزشه. وقتی اینو من میبینم میگم دستتو درست، پس موقع خط کشی کردن شما یه ذره پارچه رو هی جمع کردی آوردی بالا، هی صافش کردی. همین جمع شده هی صافش کردی، هی جمع شده هی اونور هی رفته اونور هی اومده اینور، باعث شده این موجه به وجود بیاد. باعث شده خیلی جاهای دیگه لباست بعد از برش ما الگو میذاریم روشون، وای میسیم نتیجه رو میبینیم، ببینیم بعد از برش چه بلایی سر این میاد. حالا هی برو ایراد اندامی رسم کن، هی نمیدونم الگو راستگیری کن، هی تکنیک ایجاد کن، هی فلان، هی این کارو بکن اون کارو بکن، فرقی والد نمیکنه. چون نهایتا چیزی که شما رسم کردی با چیزی که در اومده خیلی فرق داره. خب اینو گذاشتی اینجا، قشنگ دیدم داشتی این کارو میکردی، خودت حواست نبود. وزنه رو بذار روش، وزنه رو گذاشتی روش، همینجا گذاشته بودی، حواسم بود. خب بعد داشتی اینو صاف میکردی، هی داشتی اینجوریش میکردی، هی اینجوری میچرخید. نگاه کن، نمیدونم تو دوربین مشخصه یا نه. خب اولش اینجوری بود، درسته؟ بعد هی اینو داشتی صاف، بابا وزنه رو وردار رو صاف کن. انقدر ریز رفتارهای اشتباه در کار زیاده،
که اصلا منفجر میکنه کارو، نابود میکنه کارو. و مشکل کجاست؟ این که این ریز رفتارها قابل دیدن نیستن از طرف شما. یعنی آموزشی بابت دیدنش ندیدی یا تمرین نکردی. مگر من آموزششو بهت دادم؟ خب آموزشش تو کلاس 14 دقیقاً این موضوع هست و من چقدر تاکید کردم رو اینجور موارد که مراقب باشید. پارچه نباید به هیچ عنوان تکون بخوره. وقتی شما سوزن میزنی الگو رو به پارچه، مجبوری اینو بلند کنی سوزن بزنی، پدر پارچه در میاد، همه چیز به هم میریزه. اصلا ما سوزن زدن نداریم. حالا شما نزدی سوزن، وزنه گذاشتی، باری کلنگ قسمت رعایت کردی، ولی وقتی وزنه گذاشتی چرا داری درستش میکنی؟ وزنه رو بردار درستش کن. درست شد؟ همین الان نگاه کن، بالا رو ببین، اینجا رو ببین، اینجا کامل خطت رو حلقه آستینه، درسته؟ اینجا هم کامل مماس به الگوته. درست میگم یا نه؟ خب اینجا چقدر فاصله داره؟ 3 میل فاصله داره. بیا این پایین چقدر فاصله داری؟ نیم سانت فاصله داری. من نفهمیدم این الگو چی شد. بعد جالبش اینجاست، این ورت رو خطه، این ورت نیم سانت بیرونه. اینا همش به خاطر اینه که الگو رو گذاشتی، وزنه رو هم گذاشتی، بعد هی جابجا کردی، خط کشی کردی، یه قسمتش کشیدی این ور کشیدی، بعد کشیدی اون ور کشیدی. اصلا نداریم همچین چیزی. مدرسی که اینا رو به شما یاد نداده و اومده به شما الگو سازی رو یاد داده، طراحی مدل رو یاد داده، لباس شب و عروس رو به شما یاد داده، شلوار رو به شما یاد داده، بزرگترین خیانت رو در حق شما کرده. وظیفه داشته شما رو آگاه بکنه که نباید اونا رو یاد میگرفتی، باید اول اینو درست میکردی. به نظر من، نظر شخصی منه ها، اون شخصی که اونجوری به شما یاد میده باید ببرن از آموزش دادن محرومش کنه، چون داره بیچاره میکنه مردمو. و شمایی هم که یه نفر بهت اینا رو میگه انجام نمیدی، شما رو هم از آموزش دیدن باید منع کنن. بس دیگه بابا، نمیخواد آموزش ببینی، کشتی خودتو، قول معروف. خب اینا چند تا مورد. خب تو چند قسمت دیگه هم این مشکلات رو خواهی داشت. این 2 تا پشت یقه رو هم کشیدی، یکیش اشتباه یکیش درسته. 2 تا کشیدی، یکیش مال زیر تکلا بعد برش بخوره. قرار شد که تکلا بشه، بعد گفتم بزرگر اول میکشم، بعد حالا اون لای زیریه رو چیکار بزنم؟ اینو من قبول میکنم ازت، خواهش میکنم. بعد این چرته، چرا بیرون الگوه؟ چرت بیرون الگو مگه داریم؟ این یه مورد. یه مورد دیگه داشتی اینو میکشیدی دوباره، من دیدم الگو رو بلند کردی، موقع بلند کردن پارچت تکون خورد، اینجوری شد. یعنی قشنگ دیدم این صحنه رو ها، یعنی پارچت صاف بود. خب اینو بلند کردی بکشی، یه ذره هل دادی بالا، اینجاها جمع شد، بعد اینجا رو نشون زدی. تو کلاس 14 چی گفتم در این مورد؟ یادت نمیاد؟ نمیدونم، اولشو بگم بگی؟ یه وزنه دیگه به من بده. فاجعه است. حالا خوبه ها، داری تمرین میکنی اینا رو یاد بگیری. اصلا اومدی اینجا که من بهت گیر بدم که تو یاد بگیری. خب یاد دادم بهت، اومدی اینجا که فقط بهت گیر بدم. پس این موضوع بچه‌ها یه لحظه، این موضوع مجازی حضوری نداره. این موضوع بعضی فکر میکنن چقدر خوب، اگه حضوری بود منم یاد میگرفتم، اصلا ربطی نداره. تو ویدیو هم منم، اینجا هم منم. اینجا فقط قر میزنم سرت، موام سفید میشه، اونجا میگم آقا بیا برو تمرین کن. پس این ضعف شماست که باعث پسرفت میشه ها. اونایی که میگن آقا حضوری بهتر است 100% در اشتباه، همچین چیزی اصلا ما نداریم.
خیلی موضوع ساده، یعنی حضوری مجازی نمیخواد. گفتم اینجا رو با اون روشی که تو کلاس 14 گفتم سولاخ میکنی، این هم سولاخ میکنی. قرار بود 2 تا وزنه بذاری موقع خط کشی کردن یا 3 تا بذاری. اگر شما 3 تا خط کشی اینجا، 3 تا وزنه اینجا داشته باشی، میتونی اینو بلند کنی؟ اگه بخوای بلند کنی باید وزنه رو برداری. درسته؟ خب چه کاریه؟ ما تو الگو اینجا رو سولاخ میکنیم، ارو نشون میزنیم. لزومی نداره اینو بلند کنیم بختمون هم گرفته بشه، پارچمون هم تکون بخوره. درصد خطا رو میاریم پایین دیگه. درسته؟ بقیه‌اشو نبودم ببینم چی کار داری میکنی، ولی با اینکه نبودم دارم بهت میگم. الان الگو اینو بعد بیار. این داستان ادامه داره بچه‌ها، ویدیو بعدی رو حتما نگاه کنید. آها اینو دور تا دور جا گذاشتی براش. چرتاتو قرار بود چی بزنی؟ تی بزنی. نزدی. اینی که اصلا بیرون کشیدی. نزدی. یه دونه رو میزدی حداقل. درست شد؟ تمام اینا اشتباه. حالا این تازه کمترین اشتباه مورد نظر ماه. شروع کن ببین قبل از اینکه دوخت شروع کنی ببین چند تا مورد دیگه از این در میاد که همین الان بهت میگم نتیجه تنخور لباس چی میشه. یعنی هر کدومش روی تنخور لباس شما تاثیر داره. اونایی که این اشتباهاتو دارن شجاعت داشته باشن کامنت بذارن، بگن چند درصد این مطالب رو کامل رعایت میکردن، چند درصد رعایت نمیکردن. بگید، یا اینکه بگید تو کلاس‌های قبلی اصلا این موردا رو به شما گفتن یا نگفتن.